واسه نظری آدم دلش میخواد بهترین مواد رو استفاده کنه، نه از روی تجمل بلکه از روی ارادت. من همیشه با این نیت آشپزی میکنم که این غذا قراره به نام امام حسین بین مردم تقسیم بشه. پس باید تا جایی که میتونم با دقت، تمیزی و عشق آمادش کنم. 1 کیلو برنج رو پاک کردم، شستم و به مدت 3 ساعت توی آب گرم خیسوندم. بعد 3 ساعت برنج رو روی حرارت ملایم قرار دادم تا کاملا بپزه. 3 تا 4 لیتر باید آب باشه داخل برنج. 1 مسقال زعفرون رو توی 2 مرحله با کمی شکر سابیدم. بعد با 1 فنجان آب گرم مخلوطش کردم و حدود 10 دقیقه روی بخار دمش کردم. بخار کتری یا سماور. توی طول پخت برنج مرتب هم بزنید و در صورت نیاز آب داغ بهش اضافه کنید، نه آب سرد. صد و 150 گرم خلال رو شستم و به همراه 1 لیوان گلاب کنار گذاشتم تا عطر و طعم بهتری بگیره. وقتی که دیدیم برنجتون کاملا شکفته شده و حجمش چند برابر، در صورت نیاز به قابلمه بزرگتری منتقلش کنید که من این کارو کردم. دقت کنید که آب برنج کاملا کشیده نشه و یکم روون باشه موقع انتقال دادن. نصف زعفرون دم کرده رو اضافه کردم و هم زدم. 2 کیلو شکر رو توی 2 مرحله هر بار 1 کیلو اضافه کردم و پس از هر مرحله خوب هم زدم تا کاملا حل بشه. مخلوط خلال بادوم و گلاب اضافه کنید، هم بزنید تا ریز جوش بزنه. وقتی که ریز جوش زد، باقی مونده زعفرون دم کردم اونم اضافه میکنیم و یه هم میزنیم. دوستان عزیز، از عرقیاتی که من دارم استفاده میکنم، عرقیات من خیلی غلیظن ها. اگه دیدیم مال شما اصلا عطری نداره، حتما 2 برابرش کنید. اینم هل بود، نصف فنجون عرق هلم اضافه کردم و خوب مخلوطش کردم. در قابلمه رو نیمه باز میذاریم تا چند تا جوش بزنه. بعد در قابلمه رو برمیداریم، یکم هم میزنیم. در پایان هم حدود 20 دقیقه دم میذاریم تا شل زرد کاملا جا بیفته و حسابی خوش رنگ بشه. نکات مهمی که میخوام بهتون بگم دوستان عزیز، شکر رو فقط باید بعد شکفته شدن کامل برنج اضافه کنید وگرنه پخته نمیشه. برنج دیر پخت میشه. خب زعفرون رو توی 2 مرحله اضافه کنید تا رنگ شل زرد یک نواختر بشه. موقع ریختن توی ظرف‌ها اجازه بدین کمی از حرارت کم بشه. ظرفای یه بار مصرف هم قبل از استفاده بشورین. این ظرف‌ها از زمان تولید تا رسیدن به دست ما مراحل زیادی رو طی می‌کنه و بهتره برای پذیرایی از میهمانان امام حسین کاملا تمیز باشه. بعد از اینکه شل زردار رو ریختین توی ظرف‌ها، صبر کنید رویه ببنده، بعد تزیینش کنید تا تزیینات روش زیباتر دیده بشن. من از شابلون استفاده کردم. اگه دیدی شابلونم میچسبه، یه لایه خیلی نازک چربش کنید. ممنونم که تا اینجا ویدیو با من همراه بودین. شما رو تا ویدیوهای بعدی به خدای بزرگ میسپارم.